مرجع زبان انگلیسی. Page 52 صفحه 52 Lesson 5.5 Time to speak زمانی برای صحبت کردن. ICEBERG کوه یخ. ICEBERG The lesson objective is summarizing a story. خلاصه کردن یک داستانی. ببینیم بچه ها، اول همینجا میخوام برات جا بندازم که در لسن های time to speak باید زمانهایی که برای هر تسک میذاری چجوری باشه. ببین پارت A رو اینقدر، پارت B رو اینقدر، پارت C رو اینقدر، پارت D رو اینقدر زمان میذاری. یعنی چی؟ یعنی پارت های A و B و C تو رو آماده داره میکنه، تایمای کوچیک کوچیک میذاری، ولی پارت D رو خیلی پروپیمون انجام میدی. اوکی؟ حالا لطفاً به این تخته نگاه کن. خب بچه ها میخوایم در مورد تایتانیک توی این لسن با هم دیگه صحبت بکنیم. اوکی؟ ازت میخوام ویدیو رو پاز بکنی و 30 ثانیه زمان بذاری to tell someone about the Titanic. You have only 30 seconds to tell someone about the Titanic. 30 ثانیه زمان میذاری و در مورد تایتانیک به کس دیگه ای اینفورمیشن میدی. به من بگو در مورد تایتانیک چی میدونی. But you only got 30 seconds. Okay? اگر من بپرسی اینه. Titanic movie comes to my mind. فیلم تایتانیک میاد توی ذهنم بچه‌ها. حالا میتونی بر خودت یه گوگلی بکنی راجع به تایتانیک، بعدش شروع بکنی راجع به صحبت کردن، ولی فعلا تو مود تایتانیک قرار بگیر تا بعد بریم سراغ کتاب. خب بچه‌ها، برای انجام دادن پارت A نیاز به موبایل فونت داری، چون قرار هستش که یک ریسرچی انجام بدی در مورد تایتانیک. Look at the pictures and read the captions. بچه‌ها ما کپشن رو از اینستاگرام میدونیم که چیه. یعنی یک عکسی داریم و پایین اون عکس یه سری توضیحاتی داده میشه که بهش میگیم کپشن. پس داره میگه که به عکس ها نگاه بکن و کپشن ها رو بخون. کپشن، توضیحات پایین هر عکسی. What do you know about the story of the Titanic? چی در مورد داستان تایتانیک میدونی؟ همیشه روز و جک میاد توی ذهنمون، اوکی؟ ولی میخوام که یکم حالا ریل تر، واقعی تر ریسرچی انجام بدی در مورد خود تایتانیک، اوکی؟ اینکه دقیقاً چه چیزی بر سرش اومد. What happened? If you can, اگه میتونی go online to see more pictures and learn the full story of the famous accident. اگه میتونی آنلاین بشو تا عکسای بیشتری نگاه بکنی، ببینی و فول استوری این حادثه خیلی مشهور رو یاد بگیری. ببینی که داستانش به صورت کامل به چه شکل بوده. ولی مرحله اول خب باید پیکچرز رو ببینیم و کپشن ها رو بخونیم. Let's start. The Titanic left Southampton, England for New York on April the 10th, 1912. It was the ship's first time at sea. خب چی داره میگه بچه ها؟ Yes.
میگه که تایتانیک لفت. حتما بچه ها روی ورب ها دوباره مانور بدین. لفت گذشته چه فعلیه؟ لیو. اینها بچه ها نکات مهمیه که تو این درس باید بهش دقت بکنی یا فوکس بکنی یا هدف فقط خوندن اون کپشن نباشه. در کنارش حالا رو گرامرت هم کار بکنی. میگه تایتانیک ترک کرد ساوثهمپتون رو، شهر ساوثهمپتون داخل انگلیس رو، فور نیویورک که به سمت نیویورک. On April the 10th 1912 در 10 اپریل ماه اپریل سال 1912 دوتا میخونیم یادته 1912. It was the ship's first time at sea. بچه‌ها منظور اینه که بزرگترین شیپ همون کشتی هست دیگه، بزرگترین کشتی زمان خودش بوده در دریا. The Titanic hit an iceberg off the coast of Canada on April the 14th. It made a hole and the ship started to sink very quickly. خیلی کلمات خوبی داشتیم. The Titanic hit an iceberg off the coast of Canada. آیسبرگ رو توی تایتل درس بهت گفتم. میتونی عکسش رو هم اینجا با فلش بهت نشون دادم ببینی. کوه یخ. کوه یخ. همیشه بچه ها گفتم پیکشنری ها، اینکه تو کلمه ای رو با دیدن یه عکسی به خاطر بسپاری خیلی کار میکنه بچه ها، خیلی خوبه، باعث میشه بیشتر اون کلمه تو ذهنت بمونه. بچه ها کوست کجا هستش؟ کوست همون سواحل هستش. اوکی؟ داره میگه که تایتانیک برخورد میکنه به یک کوه یخ در نزدیکی سواحل کانادا. کوست. ازت میخوام به کوست داخل پیکشنری من نگاه کنی. اینها عکس های بچه ها کوست هستش. ببینید بچه ها معمولا ما به ساحل شنی میگیم بیچ. به ساحل های صخره‌ای رو که میبینی توی عکس ها میگیم کوست. خواستم که اکثر رو ببینی و تو ذهنت بمونه. کوست. پس برگشت گفتش که تایتانیک به یک کوه یخ برخورد میکنه، هیت که گذشتش همون هیته، در سواحل صخره‌ای کانادا در 14 اپریل. It made a hole. بچه hole یعنی سوراخ. made گذشته چه فعلی هست؟ make. براو، اینا حواست باشه که روش کار بکنی. یه سوراخ درست کرد و شیپ نگی، اون شیپ با دابل ای هستش یعنی گوسفندا، حواست باشه. شیپ نگی شیپ، نگو شیپ. و کشتی شروع کرد به سینک کردن. سینک بچه ها به معنی غرق شدن هستش. غرق شدن کشتی داخل آب دریا و کشتی شروع کرد به غرق شدن خیلی سریع. Very quickly. Some passengers and crew escaped on lifeboats. Survivors were rescued by another ship, the Carpathia, on April the 15th. داره میگه some passengers. بچه passenger سینونیم traveler هستش، مسافر. Some passengers یعنی چندین مسافر and crew. اینو شاید خیلی شنیده باشین. crew میشه خدمه. براو، خدمه کشتی. escaped. بچه escape به معنی فرار کردن هستش. run away. escaped گذشتشه.
خودشون در انتهاش ای داره، فقط یک دی بهش اضافه شده. میگه برخی از مسافرین و خدمه کشتی escaped فرار کردن on lifeboats. اینو میتونی حتی کلمه به کلمه حدس بزنی که مینینگش چیه. به وسیله قایق‌های نجات. دقیقاً lifeboats. survivors. بچه survivor یعنی بازماندگان، کسایی که survive کردن، زنده موندن از یه حادثه‌ای. حالا هر حادثه، مثلا earthquake، زمین لرزه اتفاق میفته، earthquake نه quick، earthquake، و یه سری آدم ها زنده میمونن، بهشون میگیم survivors. one survivor, a lot of survivors. survivors یعنی اونایی که زنده میمونن از اون حادثه هم were rescued. rescue بچه سینونیم save هستش، یعنی نجات دادن. داره میگه که بازمانده ها save شدن، نجات یافتن by another ship، به وسیله یک کشتی دیگه. The Carpathia اسم اون کشتی هستش، Carpathia. On April the 15th در روز 15 اپریل. خب این اینفورمیشنی بود که این کپشن ها به همون داد. حالا ازت میخوام که ویدیو رو پاز بکنی، سعی بکنی که یک ریسرچی در مورد تایتانیک داشته باشی و فول استوری این فیمس اکسیدنت رو بخوای در بیاری که در نهایت پریزنتش بکنی. برای هلوهوش 6-7 دقیقه روی پارت ریسرچ وقت بذار. بریم به پارت بی، prepare، یا همون خودتو آماده بکن. You're going to read a story about a person who was on the Titanic. قرار هستش که یک داستانی رو بخونی در مورد یک شخصی که در تایتانیک بوده. Divide into 4 groups A, B, C and D. بچه‌ها به 4 گروه تقسیم میشین. Divide به معنی تقسیم کردن هستش. این حالت ایمپراتیو داره دستور میده. تقسیم بشین به 4 گروه A, B, C و D. Divide. And follow the instructions for your group. و دستورالعمل‌های گروه خودت رو فالو بکن. Then answer the questions below and take notes. سپس سوالات زیر رو جواب بده و نوت بردار. خب اگر که گروه بندی شدیم بچه‌ها، کی A، کی B، کی C، کی D. گروپ A goes to page 157. میره صفحه 157. گروپ B go to page 158. میره صفحه 158. گروپ C should go to page 159. گروه C میره صفحه 159. And group D must go to page 160. میره صفحه 160. پس هر کسی صفحه خودش رو میره، اینستراکشنش رو فالو میکنه و بعد میاد این 5 تا سوال رو جواب میده. How old was the person? اون شخص چند سالش بوده؟ Where was the person from? اون شخص اهل کجا بوده؟ Was the person a passenger or a crew member? اون شخصه یه مسافر بوده یا یک عضوی از خدمه بوده؟ A crew member بوده، یه عضو خدمه بوده. If a passenger, what type of ticket did the person have? اگر که یک مسافر بوده، چه نوع بلیتی اون شخص داشته؟ مثلا بلیت ارزون قیمت داشته مثل جک، یا بلیت گرون قیمت داشته مثل روز خفن. Did the person survive? آیا اون فرد زنده مونده؟ If so, how? اگر که آره چجوری؟
What did the person do in the 10 years after the accident? اون شخص چی کار کرده 10 سال بعد از اون حادثه، بعد از اون تصادف. ولی گام اول چیه بچه ها؟ هر کدوم از A, B, C و D باید بره به صفحه خودش. پس لطفاً اول گروه A با من بیاد صفحه 157. خب در صفحه 157 هستیم بچه ها که گروه A میاد سراغ اینجا. story A. داستان گروه A چیه؟ Eva Hart from the UK was only 7 years old. ایوا هارت که اهل UK بوده تنها 7 سالش بوده. She traveled as a second class passenger with her parents. اون مسافرت کرده به عنوان مسافر درجه 2. Second class passenger. مسافر درجه 2 with her parents. با پدر مادرش. Her father put Eva and her mother on a lifeboat. پدرش ایوا و مادرش رو توی یک قایق نجات گذاشت. پوت بچه‌ها دوباره گذشتش پوته. پوت. He didn't survive. یعنی پدر زنده نموند. He didn't survive. ایوا نه ها. He پدر زنده نموند. In later years, Eva was very critical of the shipping company. بچه think critically بود. تسک یعنی منتقدانه فکر کن. critical یعنی منتقد. منتقد ادجکتیوی صفتی. داره میگه در سالهای بعد ایوا خیلی منتقد شرکت کشتیرانی بود. The shipping company. Very critical of the shipping company. پس در سالهای بعد ایوا خیلی منتقد شرکت کشتیرانی بود. Critical. It's an adjective. حالا اسم اون shipping company چیه؟ The White Star Line. After the accident, بعد از اون تصادف, she even wrote an autobiography, Shadow of the Titanic, Survivor's Story. بعد از اون حادثه، بعد از اون تصادف، حتی ایوا می نویسه. wrote بچه ها گذشته چه فعلیه؟ wrote. حتی نوشت یک autobiography. بچه autobiography یعنی بایوگرافی که هر کسی در مورد زندگی خودش می نویسه. یعنی اگر سمیرا در مورد زندگی خودش بنویسه میگیم autobiography. اما اگر مثلا فرض کنی که یه نویسنده دیگه مثلا چه میدونم مثلا آقای علی اکبری مثلا در مورد سمیرا زندگی نامش رو بنویسه، این میشه بایوگرافی سمیرا. ولی اگر خودم در مورد خودم بنویسم میشه autobiography. پس داره میگه که ایوا بعد از اون تصادفه حتی زندگی نامه خودش رو می نویسه. حالا اون کلماتی که به حالت ایتالیک می بینی اسم اون کتابیه که یا زندگی نامه‌ایه که ایوا در مورد خودش می نویسه. Shadow of the Titanic. سایه تایتانیک. A Survivor's Story. داستان یک بازمانده. A Survivor's Story. حالا گروه B با من بیا صفحه بعد لطفاً. خب ما اومدیم سراغ صفحه 158 که گروه B باید اینجا باشه. story B. story فرد B. Molly Brown was a 44-year-old American woman. A 44-year-old اینجا adjective برای همین اسم نگرفته. یادت قبلا داشتیم. حالا داستان مولی براون رو داریم که یک زن آمریکایی 44 ساله بوده. She was a well-known politician
from a rich family. بچه well known یعنی شناخته شده، مشهور، well known, famous. politician هم بچه ممکنه مثلا شما پالیتیک رو تا حالا شنیده باشی، پالیسی رو شنیده باشی که میشه سیاست. politician یعنی سیاست مدار. politician سیاستمدار. داره میگه که مولی براون یک سیاستمدار شناخته شده مشهور بوده از یک خانواده ریچ، ثروتمند. She traveled alone as the first class passenger. اون تنهایی مسافرت کرد به عنوان مسافر درجه یک. First class passenger. She escaped the sinking ship on a lifeboat. اون فرار میکنه از کشتی در حال غرق شدن به وسیله یک قایق نجات. She helped a lot of the survivors on board the Carpathia. یعنی اون کمک کرد به یک عالم بازمانده‌ای که روی عرشه، روی کشتی کارپاتیا بودن. She became famous because of her bravery and spoke a lot about the tragedy in the years to come. She became famous. مشهور شد because of her bravery. بچه شاید brave رو به واسطه انیمیشن brave بشناسی، شجاع. bravery noun brave هستش یعنی شجاعت. bravery داره میگه مشهور شد به خاطر شجاعتش. her bravery and spoke a lot و خیلی صحبت کرد در مورد tragedy. بچه ها تراژدی نیست، tragedy در مورد تراژدی در سالهایی که بعد از اون اومد. in the years to come در سالهای بعد. tragedy. این هم از داستان گروپ B. صفحه بعدی بچه ها 159 گروپ C. استوری C صفحه 159. Carla Jensen was a 19-year-old young woman from Denmark who worked as a servant. بچه ها کیو داریم میخونیم؟ Yes, Carla Jensen. شخصی به نام کارلا جنسن که یک زن 19 ساله جوان بوده، اهل دانمارک که کار میکرده به عنوان یک سرونت، به عنوان یک خدمتکار. servant. She traveled with her brother, uncle and fiancé میبینین چیه؟ میگه اون مسافرت کرد با برادرش، آنکلش، حالا ممکنه عمو باشه ممکنه دایی باشه، آنکلش و فیانسش. فیانسه بچه ها میشه نامزد. fiancé نامزد. They didn't have much money so they traveled third class. اونها خیلی پول نداشتن بنابراین به عنوان مسافرین درجه 3 third class مسافرت کردن. They wanted to live in the US but only Carla survived. اونها میخواستن که در US در United States of America آمریکا زندگی کنن اما تنها کارلا زنده موند. Her family put her into the lifeboat because women went first. خانواده‌اش اون رو داخل قایق نجات گذاشتن چون زنان اول رفتن. یادته توی خود مووی هم همین بود. Women and children went first. After the accident, she returned to Denmark and never left her country again. بعد از حادثه اون برگشت، برگشتن. returned to Denmark، به دنمارک برگشت و هرگز کشورش رو دوباره ترک نکرد.
و در نهایت داستان گروه دی، صفحه بعدی. صفحه 160 استوری دی. چارلز جاوین from the UK was 32 years old. چارلز جاوین اهل UK بود بچه‌ها. ببین جاوین یه چیزی شبیه اینه، چون در انگلیش ما صدای قیه خیلی صریح نداریم بچه‌ها. چارلز اهل UK 32 سالش بوده. He worked as a baker on the Titanic. بچه‌ها بیکر نونوا، بیکری نونوایی، به عنوان یک بیکر نونوا در تایتانیک کار کرد. He was one of the 212 crew members who survived. اون یکی از 212 عضو خدمه‌ای بوده که زنده مونده. To escape، برای فرار کردن، he jumped into the water، میپره توی آب، and swam to a lifeboat. بچه ها swam گذشته چه فعلیه؟ swim. و شنا کرد به سمت یک قایق نجات. The water was very cold. آب خیلی سرد بوده. The people on the lifeboat saw him and rescued him just in time. آدم هایی که توی قایق نجات بودن اون رو دیدن و اون رو به موقع just in time به موقع نجاتش دادن. rescue کردن، نجاتش دادن، سیوش کردن. He became famous after the accident because of his amazing escape. بچه escape اینجا نونه. این escape نونه یعنی فرار. اوکی؟ فرار. داره میگه که اون مشهور شد بعد از حادثه، بعد از این تصادف، به خاطر فرار خارق‌العاده‌اش، به خاطر فرار امیزینگش. اینم از داستان گروه دی. حالا برگردیم به lesson 5.5 time to speak. خوش برگشتید به صفحه 52. حالا که هر کدوم از گروه ها داستانهای خودشون رو خوندن، ازت میخوام که این 5 تا سوال رو، اینا بچه ها، این 5 تا سوال رو در مورد داستان خودت جواب بدید. اگر هم بچه ها انفرادی هستید، یکی از این 4 نفر رو میتونی انتخاب بکنی و این سوالات رو جواب بدید. مثلا چند روز بعد برای کار کردن بیشتر، یادگیری بیشتر، مثلا یه فرد دیگر رو انتخاب کن. پس ویدیو رو پاز کن و تو 5 دقیقه جواب این سوالات رو بده. اگه نیاز داری متن خودت رو دوباره هم بخون. بچه‌ها قبل از اینکه بریم سراغ قسمت پریزنتیشن، یک نگاهی هم به یوزفول فریزز داشته باشیم. کاری که تو باید حتما انجام بدی ها. مثلا توی قسمت ریسرچ که قرار بودش عکس ها رو نگاه کنیم، کپشن ها رو بخونیم. اگر خودت ریسرچی کردی، چیزی در مورد تایتانیک به دست آوردی، مثلا پیکچری رو یافتی، میتونی پیکچر رو نشون بدی، بگی the picture shows، عکس نشون میده بلا بلا بلا. or what does it say about، یا مثلا اگر که پارتنرت یک اینفورمیشنی به دست آورده، what does it say about the Titanic، این اینفورمیشن تو، این ریسرچ تو چه چیزی میگه در مورد تایتانیک؟ I can't find the answer. Where does it tell you about the Titanic؟ مثلا میتونی بگی من چیزی در مورد تایتانیک دستگیرم نشد، چیزی نفهمیدم در مورد جواب. کجا داره در مورد مثلا تایتانیک بهت میگه؟ Where does it tell you about؟ یا مثلا توی قسمت پریزنت کردن که پارت سی هست، میریم سراغ حالا useful phrases و میبینیم که چیه. ولی حواست باشه ها به این bottom of the page expressions حتما رجوع کن وقتی که داری کار میکنی. قسمت
C present کردن میگه make new groups with one person each from groups A, B, C and D. یعنی گروه‌های جدید بسازید با یک نفر هر کدوم از گروه‌های A, B, C و D. یعنی بچه‌ها تو گروه‌های مختلفی بشینین، 4 تاتون پاشین و برین تو گروه‌های مختلفی، مثلا گروه جدیدی از آدم‌های جدید. Tell your new group about your person using your notes. به اون گروه جدیده در مورد شخص خودتون، حالا A, B, C یا D، مولی، ایوا، در مورد هر کدوم از آدم هایی که در موردش خوندین و نوت برداری کردین، جواب سوال دادین، بگین. Take notes on the other stories that you hear. این خیلی مهمه بچه‌ها. خب تو در مورد یک نفر اطلاعات به دست آوردی. حالا خوب گوش بده. Listen carefully و اطلاعاتی از آدم‌های دیگه به دست بیار. داستان B چی بود؟ داستان C چی بود؟ اگر که D هستی، اوکی، داستان ایوا راجبه چی بود؟ داستان بیکر چی بود؟ خوب گوش بده و نوت بردار. نوت بردار در مورد داستان آدم‌های دیگه. اینجا مثالم داریم. چون در حالت گذشته هستیم بچه‌ها، we read. ببین دیکتیشنش همون مثل ریده ها، R-E-A-D، اوکی؟ اما پرونانسیشن یا تلفظش هست read. We read about کارلا جنسن. مثلا کل افرادی که مثلا کارلا رو خوندن میگن ما در مورد کارلا جنسن خوندیم. She was from Denmark and was only 19. She traveled. اون اهل دنمارک بود، فقط 19 سالش بود، مثلا با کی ترافل کرد. اینا رو میگی. حالا افراد دیگه گروه دارن در مورد کارلا نوت برمیدارن. توی قسمت useful phrases برای present اینها رو داریم. Our group read about گذشته فعل ولی دیکتیشن همونه. حالا داره داستانه رو میگی. After that فلان اتفاق افتاد. بعد از اون فلان اتفاق افتاد. میتونی بگی then یعنی سپس. Later بعداً چه اتفاقی افتاد. ببین همش نگو and اوکی؟ از این کلمات استفاده کن که consequence یا اون داستانه رو میخوای ببری جلو. First, second, after that, next, then, later, finally. میدونی همش از این کلمات استفاده کن که داستان سرایی خیلی قشنگتر و پروفشنال تر بشه. همش نگو and این اتفاق افتاد and این اتفاق افتاد. از این کلمات استفاده بکن. و در نهایت پارت دی گفتیم که بچه ها A انقدر، B انقدر، C انقدر، ولی D خیلی. اوکی؟ D غایت این لسنه. Discuss all the people in your stories. حالا تمام آدم ها رو توی داستان ها به بحث میذاریم. What do they all have in common? همشون چه چیز مشترکی دارن؟ How are they different? چه چیزای متفاوتی دارن؟ Whose story do you like most? داستان کیو بیشتر از همه دوست داری؟ Why? چرا؟ مثلا مثالی که داریم Carla traveled third class. She didn't have much money. کارلا تحت یک مسافر درجه 3 سفر کرد، پول زیاد نداشت. But Molly was rich. Molly was first class passenger. یادته؟ مولی ثروتمند بود، از یک خانواده ثروتمند میومد، مسافر درجه 1 بود. ببین دارم تفاوتاشون رو میگم. پس مهمترین قسمت بچه‌ها این قسمته. تمام آدم ها رو با هم به بحث میذاریم. نقاط اشتراک این آدم ها چیه؟ They were all passengers in the Titanic. همشون مسافر تایتانیک بودن ها. در مورد تفاوتاشون صحبت بکنیم. ایجشون، اینکه first class بودن،
second class بودن، third class بودن، a crew member بودن. اینا میشه تفاوتاشون. بعد در نهایت ببین کدوم داستان رو از همه بیشتر دوست داشتی؟ مولی، ایوا، کارلا، کیو و چرا؟ توی این قسمت از فریزز پایین صفحه استفاده کن. بذار من تصویر خودم رو ببرم. خب expressions اینجا هست بچه ها. they all traveled مثلا by Titanic. They all survived. آیا همشون زنده موندن؟ They all worked. کار کردن. یا مثلا زمانی که میخوای بگی کدوم داستان رو بیشتر از همه دوست داشتی، میتونی مثلا بگی I thought Carla's story was really مثلا sad, inspiring, interesting. I thought his or her story was really sad. فکر میکنم که اون داستان مثلا حالا کارلا، مولی هستش، ایوا هستش، بیکره هستش یا هر کسی خیلی غم انگیزه. inspiring بچه ها یعنی excellent. inspiring یعنی الهام بخش بچه ها. inspiring الهام بخش. مثلا داستانی که خیلی الهام بخش بوده به نظرت، داستانی که خیلی interesting بوده، میتونی از این فریز استفاده کنی. I like this story most because این داستان رو بیشتر از همه دوست دارم چون که. پس از این expressions توی پارت دی باید استفاده بکنی. پس بچه برای پارت دی هولوش 1 و 20 دقیقه قشنگ زمان میذاری و در مورد این آدم ها بحث میکنی. این هم از داستان Time to Speak. برای اینکه ببینیم چقدر پیشرفت حاصل شد بچه ها در این یونیت، ازت میخوام با من به صفحه 154 بیای، صفحه 154. خب در صفحه 154 هستیم بچه ها. Now I can use words to talk about feelings and opinions. حالا میتونم کلماتی رو استفاده بکنم که در مورد احساسات و نظرات صحبت بکنم. چه شکلی پروفش بکنیم؟ Write 5 positive words, 3 negative words and 2 words that can be positive or negative. 5 تا کلمه مثبت، 3 تا کلمه منفی، 2 تا کلمه‌ای که میتونه هر دوی اینها باشه، پازیتیو یا نگاتیو باشه رو بنویس. یادته ایموجی‌ها. Now I can talk about events and people in my life. حالا میتونم در مورد رویدادها و آدم‌های توی زندگیم صحبت کنم. Write 3 things you did last year. میتونی 3 تا چیز رو بنویسی در مورد کارهایی که سال قبل last year انجام دادی. I can talk about life stages. میتونم در مورد مراحل زندگی، استیج های زندگی صحبت کنم. Write 6 life stages in the order that they usually happen. 6 تا مرحله زندگی رو، 6 تا life stages رو به ترتیبی که معمولاً اتفاق میافتن بنویس. Ask questions about people's lives and say what they didn't do. سوالاتی بپرس در مورد زندگی آدم ها و بگو کارهایی رو که اونها انجام ندادن. پس میخواد question و negative رو با simple past در تو بسنجه. Complete the sentences. میتونی این سوال رو کامپلیت کنی؟ وقتی میگه last year پس باید با چه auxiliary verbی شروع کنم؟ براوو. did میشه auxiliary verbم، he subject و شکل ساده فعل. Did he retire last year؟ اون آقاه سال پیش بازنشسته شد. No he didn't. اگه تونستی این رو کامل کنی
پس گرامر این لسن رو خوب یاد گرفتیم. Now I can congratulate and sympathize with people. حالا میتونم تبریک بگم یا همدردی کنم با آدم ها. Write 2 ways to congratulate someone. بنویس 2 راهی که میتونی به آدم ها تبریک بگی and 2 ways to sympathize with someone و 2 عبارت 2 راه برای همدردی کردن با اونها بنویس. Can you write an online comment agreeing or disagreeing with someone? آیا میتونی که یک آنلاین کامنت بنویسی برای موافقت کردن یا مخالفت کردن با کسی؟ چه شکلی میتونی این رو هم پروف بکنی؟ Look at your comment from lesson 5.4 exercise 2D. به کامنتت از lesson 5.4 exercise 2D نگاه کن. Can you make it better? میتونی بهترش کنی. Find 3 ways. 3 کار بکن که بهتر بشه. مثلا اگر agree کردی عبارت دیگه استفاده کن. بهترش کن. یا کلاً 1 دونه کامنت دیگه برای یکی از پست ها بنویس. اوکی؟ این هم از قسمت پروگرس چارت. بچه ها یونیت 5 my favorite unit firsts and lasts هم به پایان رسید. امیدوارم که خیلی خوب بتونین از این به بعد از پس اینکه در مورد اولین های خودتون و آخرین های خودتون صحبت بکنین. یعنی غایت یونیت رو به خوبی درک کرده باشین. سیمپل پس رو به خوبی یاد گرفته باشین. وکابولریتون رو تقویت کرده باشین. This unit was the last one that my grandma was alive. بچه در اصل این آخرین یونیتی بوده که من تدریسش کردم زمانی که مادر بزرگم زنده بود. در طی این یونیت من هم مادر بزرگم رو از دست دادم و برای من شد یک یونیت memorable، به یاد موندنی ولی نه به یاد موندنی شیرین. It was so bitter، خیلی تلخ بود. دوچندان شد برای من داستان این یونیت و حسی که بهش دارم. امیدوارم که از بودن کنار من لذت ببری، بهت inspiring باشم، یادت این adjective time to speak رو inspiring باشم، الهام بخش باشم برای یادگیری زبانت و همچنان با من ادامه بدی و بیا یونیت 6 و بقیه یونیت ها از کتاب Evovle 2. میبینمتون بچه ها. مراقب خودتون باشین. Take care of yourself and good luck. English Download.ir مرجع زبان انگلیسی